به نام خدا. به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. در ادامه مباحث مربوط به طراحی لاجیک و اینترلاک AVR های یک پست 63 به 20 کیلوولت به پارت آخر این طراحی رسیدیم و توی این جلسه که جلسه 17 هم از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق هست، میریم به سراغ شرایطی که سلکتور سویچ در وضعیت مستر 2 باشه. این سلکتور سویچ شماره 15 توی دو جلسه قبلی شرایطی رو که سلکتور سویچ شماره 15 در وضعیت ایندیویدوال باشه و در وضعیت مستر 1 باشه رو بررسی کردیم و توضیح دادیم خدمتتون که در چنین شرایطی ما یک گیت اور داریم، یکی از این حالتها رخ میده، یا سلکتور سویچی که عرض کردم در وضعیت ایندیویدوال هست، یا در وضعیت مستر 1 هست و یا در وضعیت مستر 2 هست. و طبق این توضیحاتی که خدمت شما عرض کردم، ما با این توصیف دیگه میدونیم که در صورتی که این سلکتور سویچ یک وضعیت از این سه تا حالت رو داشته باشه، ما بقیه سلکتور سویچ ها شرایطشون باعث میشه که ما خروجی داشته باشیم برای موتور تپ چنجر 1 یا موتور تپ چنجر شماره 2. فقط دقت بکنید مواردی رو که عرض کردم برای لاجیک و اینترلاک تپ چنجر شماره 1 هست و در صورتی که سلکتور سویچ در وضعیت M1 باشه، این سلکتور سویچ توی وضعیت M1 مستر 1 باشه، با توجه به مفهومی که این وضعیت داره، تپ چنجر شماره 1 در وضعیت مستر 1 قرار داره، در وضعیت مستر هست و در این صورت تپ چنجر ترانس شماره 2 در وضعیت اسلیو یا فالوور قرار میگیره. خب اگر میخواید این شرایط رو بدونید، الان در گوشه سمت راست تصویر وضعیتی که سلکتور سویچ در حالت ایندیویدوال هست، لاجیک و اینترلاکش رو کامل توضیح دادم. این ویدیو رو حتما ببینید به دلیل اینکه یه سری مقدمات داشته و توضیحات. و اگر وضعیتی که سلکتور سویچ در مستر 1 قرار بگیره، سلکتور سویچ شماره 15 مهمترین سلکتور سویچ ما هست توی این مپ هست، باز این ویدیو رو لینکش رو میذارم همینجا گوشه سمت راست تصویر همین الان، اون رو هم مشاهده کنید. دیگه اصل موضوع گفته شد و خدمت شما ارائه شد و با این توصیفات شما به راحتی الان میتونید لاجیک و اینترلاک یک پست 63 به 20 کیلوولت رو بنویسید، یا برای سطوح ولتاژ دیگه هم به همین ترتیب، چون ما اینجا بحث فرمان از اسکادا رو هم مطرح کردیم. بعضی پست ها ممکنه از اسکادا فرمان نگیرن. اما توی این جلسه میریم سراغ پارت آخر و میخوایم شرایطی رو بررسی بکنیم که سلکتور سویچ شماره 15 در وضعیت مستر 2 باشه. معنای این چی هست؟ این سلکتور سویچ رو اگر بچرخونیم با توجه به این وضعیتی که اینجا مشخص کردم، اگر بچرخونیمش به سمت راست روی وضعیت مستر 2، معناش این هست که AVR ترانس شماره 2 در وضعیت مستر هست و دیگه تپ چنجر شماره 1 مستر نیست بلکه نقش فالوور داره و شرایطش متفاوت هست با دو تا وضعیت و شرایط قبلی که ما توی این جلسه لاجیک و اینترلاک این رو هم می نویسیم و به راحتی دیگه کل شرایط رو میدونید و میتونید با خیال راحت این طراحی رو انجام بدید. اولا AVR 2 باید
مستر باشه. یعنی چی؟ یعنی این همون معنای این وضعیت سلکتور سویچ 15 رو میده. استبری 15 اینجا می نویسم. یعنی سلکتور سویچ اگر در وضعیت M2 قرار بگیره پس AVR2 مستر هست. به همین ترتیب AVR1 فالوور یا اسلیو هست. اسلیو یا فالوور خواهد بود. و شرط دیگه ای که اینجا میتونیم براش بنویسیم این هست که با توجه به این در واقع لاجیکی که به وجود میاد ما دیگه فرمانهای AVR2 رو ملاک عمل قرار میدیم. چون ببینید خروجی اینجا رو خوب دقت کنید جهت یادآوری، خروجی این گیت اور ما داریم برای اینجا، برای این قسمت داریم لاجیک می‌نویسیم. خروجیش نهایتاً میاد روی موتور تپ چنجر 1 و فرمان میده. خب با این توصیف ما متوجه میشیم که فرمان هایی که برای AVR2 ارسال میشه که اینها رو به رنگ قرمز بنویسم که تفکیک قائل بشیم. خب پس اگر فرمانی از AVR2 بیاد به چه صورت هست؟ یا فرمان دستی هست که با پوش باتون ها این کار انجام میشه، یا فرمان به صورت اتومات، بهتر بنویسم فرمان از رله که یا به صورت اتومات هست و یا به صورت دستی از روی رله مربوط به، دقت کنید اینجا رو، رله پایینی، رله مربوط به AVR 2، اینجا هم همینطور رله AVR 2، این فرمان دستی به رله AVR 2 هست. خب یا دستی فرمان میدیم که اینجا شرطش رو نوشتم، یا دستی با پوش باتون ها، یا دستی از روی رله به AVR 2، یا اینکه اتومات از رله، که کل این رو ما شرط فرمان از رله در نظر میگیریم. دیگه کاری نداریم وقتی ما دستی اونجا فرمان بدیم به هر حال یک کامندی خود رله ارسال میکنه. حالا این کامند میتونه منشأش فرمان از طریق کلیدهای روی رله باشه یا میتونه به صورت اتومات باشه. ما کافیه بنویسیم فرمان از رله، یعنی اگر رله اوتپوت داشته باشه یک فرمانی ارسال خواهد کرد. command from بنویسم relay، یا اینکه command from push button. اینها از روی پنل هست، این از روی پنل هست، این خروجی رله هست و این برای AVR 2 هست. اینجا می نویسم برای AVR 2 و AVR 2. این دوتا حالت اگر یکیش اتفاق بیفته یعنی چی؟ یا این بالایی فرمان دستی ارسال بشه با پوش باتون هایی که کنار رله هست، کنار رله مربوط به AVR 2، یا به صورت دستی فرمان بدیم، یا این که از روی رله فرمان اگر بدهیم. یکی از این شرایط پس به ما خروجی خواهد داد. خب شرط یک اگر برقرار باشه یعنی چی؟ یعنی سلکتور سویچ در وضعیت مستر 2 باید باشه. همینطور AVR 1 به صورت اسلیو عمل میکنه
و یکی از این شروط اگر باشه یعنی کل اینها با همدیگه اند میشن. نهایتا کل اینها رو ما میایم با همدیگه اند میکنیم که اینها رو من مرتب می نویسم. فعلا فقط جهت اینکه متوجه موضوع بشید خدمت شما عرض کردم. پس یک گیت اور داریم یا فرمان به صورت دستی به AVR 2 داده میشه از روی پنل با پوش باتون ها، یا از روی یا خود رله AVR 2 یک خروجی خواهد داد. برای ما مهم نیست حالا دستی باشه یا آتو باشه. ما داریم لاجیک اینترلاک و لاجیک مربوط به تپ چنجر شماره 1 رو داریم بررسی میکنیم. اگر سلکتور سویچ پس در وضعیت مستر 2 قرار بگیره، هر فرمانی چه به صورت دستی از روی پوش باتون ها چه خروجی رله مربوط به AVR 2 بیاد، یکی از این حالت ها چه دستی چه حالا از روی رله، یکی از این حالت ها بیاد، در صورتی که عرض کردم سلکتور سویچ هم در وضعیت مستر 2 باشه، AVR 1 هم اسلیو باشه، ما یک خروجی برای تپ چنجر 1 خواهیم داشت. پس خروجی این به تپ چنجر شماره 1 ارسال میشه و فرمان میگیره و به عبارتی همون تپی هست که برای AVR 2 برله دیده، یا اینکه از روی پنل خدمت شما عرض کنم اونجا در نظر گرفته شده، یا تپ بالا رفته یا پایین از روی AVR 2 و این فرمان برای AVR 1 برای تپ چنجر شماره 1 ارسال میشه. صحیح ترش این هست، برای AVR ارسال نمیشه بلکه فرمان برای موتور تپ چنجر شماره 1 ارسال میشه. خب نکته خاصی اینجا نداره به علاوه این که دیگه مابقی شرایط، مثلا AVR بلاکینگ، شاید بپرسید AVR بلاکینگ اینجا کجاست، الان توضیح میدم. AVR بلاکینگ اینجا یا اینکه امرجنسی استاپ اگر اپریت بشه تکلیف چیه؟ اگر اینها اتفاق بیفتن، هر کدوم از اینها، ما این شروط رو دیگه توی این حالت نمی نویسیم. چرا؟ چون اینها دقت کنید که سلکتور سویچ در وضعیت مستر 2 هست. این شرایط دقیقاً زمانی بود که سلکتور سویچ در وضعیت مستر 1 بود، برای اون نوشتیم. وقتی که سلکتور سویچ در وضعیت مستر 2 هست، توی لاجیک مربوط به مستر 2 و تپ چنجر شماره 2 عین همون لاجیکی که برای تپ چنجر شماره 1 نوشتیم اینها دیده شدن و دیگه اینجا تکراری هن اگر بنویسیمشون. پس این شرایط اگر AVR بلاک شده باشه توی AVR 2 خودش رو نشون میده و دیگه اصلا AVR 2 فرمان نمیگیره، یا تپ ها مساوی اگر باشند یا نباشند. این شرایط کجا هست؟ این شرایط عین همین چیزی که ما اینجا توی M1 نوشتیم. کل این شرایط ببینید اینجا خروجی زوم کنم، خروجی برای تپ چنجر شماره 1 ارسال میشه. ما یه لاجیک دیگه هم عرض کردم توی جلسات قبلی، برای تپ چنجر شماره 2 داریم. عین همین ها هست، فقط هر جا که 1 هست شما تبدیلش میکنید به 2 و هر جا که 2 هست تبدیلش میکنید به 1. دیگه یک کار کپی هست، هیچ تفاوتی با هم ندارن. میخوام اینو عرض بکنم که امرجنسی استاپ وقتی که سلکتور سویچ توی وضعیت مستر 2 باشه، این امرجنسی استاپ اگر اپریت بشه، این گیت خروجی نداره برای تپ چنجر شماره 2 که مستر هست و الان دارم توضیح میدم خدمتتون. یعنی این شرایط اونجا هستش، ما دیگه تکرار نمی کنیم. یا این که AVR نباید بلاک شده باشه، اگر شرایط بلاکینگش اتفاق بیفته، این گیت با توجه به اینکه یه گیت اند هست برای تپ چنجر شماره 2 نوشته شده و باعث میشه که اصلا AVR 2 فرمان نده. وقتی AVR 2 فرمان نگیره
دیگه ما اینجا هیچ کدوم از این وضعیت ها رو نداریم، نه به صورت دستی و نه به صورت از روی رله. ما هیچ خروجی اینجا نداریم، پس این خروجی صفر میشه. باید با بقیه خروجی ها حتی اگر سلکتور سویچ در وضعیت M2 باشه AVR 1 اسلیو خواهد بود، ولی چون خروجی توی AVR 2 نداریم و فرضاً حالا بلاک شده باشه به یکی از این به خاطر یکی از این دلایل مربوط به بلاکینگ یا امرجنسی استوب اگر اپریت شده باشه، ما این خروجی رو نداریم و صفر میشه و نهایتا هم خروجی این گیت اند صفر میشه. پس این شرایط دیده شدن و نیازی نیست الان برای تب چنجر شماره 1 اینها رو تکرار بکنیم. خب اینها رو من پاک میکنم و گیت مربوطه رو یادداشت میکنم. اینها رو PDF هم میکنم، همین فایلی که تهیه کردم PDF میکنم و توی کانال های تلگرام تسلا که لینکشون توی دیسکریپشن همین ویدیو قرار میدم، اونجا هم میتونید برید و دانلود کنید. خب قبل از این که بخوایم گیت ها رو بنویسیم، یکی از شرایط فراموش کردم بگم خدمتون، حتما باید در وضعیت مستر 1 یا مستر 2 ترانسفورماتورها پارالل باشن. شرایط پارالل بودن رو هم قبلا اینجا عرض کردم، فکر میکنم توی صفحه اول اینجا این شرایط رو عرض کردم و باید این سه تا کلید که از سینگل لاین پیداشو کردیم J0 Q50 J20 Q50 و J02 Q50 باید هر سه تاشون به صورت همزمان بسته باشن، یعنی هر سه تا باید کلوز باشن. حالت تست هم اگر باشه باید بیاد با اینها در حقیقت ترکیب بشه و به منزله این هست که اگر حالت تست باشه خب این کلید عملا باز هست و فرمان نمیگیره. وقتی کلید رو تست میکنیم قاعدتا بیبرقش میکنیم و عرض شود که تیغه های قدرت دیگه طبق توضیحی که قبلا عرض کردم فرمان نمیگیرن. پس ما همین سه تا شرط رو می نویسیم که باید کلوز باشن این سه تا کلید. اینجا باید یک شرایط پارالل بودن رو هم به این اضافه بکنیم. یک گیت اند اینجا قرار میدیم و یک شرط پارالل بودن رو اینجا اضافه میکنیم برای زمانی که در وضعیت مستر 1 باشه. قبلا اینا رو نوشته بودم، حالا فکر میکنم توی این فایل پاک شدن. برای وضعیت مستر 2 هم باید این شرایط پارالل بودن که عرض کردم بسته بودن هر سه تا کلید هست باید لحاظ بشه. شرایطی که جلوتر عرض کردم رو اینجا براتون نوشتم. ببینید AVR 2 مستر هست، AVR 1 اسلیو هست. معنی این دوتا شرط اینه که سلکتور سویچ شماره 15 در وضعیت M2 یا مستر 2 قرار داره، یعنی AVR 2 مستر هست، به تبع اون AVR 1 نقش اسلیو خواهد داشت. هر تپی که بنابر شرایطی که توی لاجیک خودش هست مثل AVR 1 هر تپی رو که توش تنظیم بشه، چه به صورت دستی چه به صورت اتوماتیک از روی رله یا با به اصطلاح پوش باتن ها، اون تپ میاد و به تپ چنجر شماره 1 هم اعمال میشه. و الان این چیزی که ما نوشتیم ما میخوایم خروجیش رو بدیم به موتور تپ چنجر شماره 1 نهایتاً. خب این دو تا شرط باید باشن. شرایطی که AVR شماره 2 اینجا نوشتم، AVR شماره 2 چه به صورت آتو فرمان رایزر یا لوور ارسال کنه،
چه به صورت لوکالی و اتومات یا لوکالی یعنی از روی رله و منوالی، یعنی خود رله در وضعیت لوکال باشه. اینجا در وضعیت ریموت هست، اینجا رله در وضعیت ریموت هستش و به این ترتیب اگر رله در وضعیت ریموت باشه و به صورت اتوماتیک کامندی ارسال کنه مبنی بر افزایش یا کاهش تبچنجر مربوط به ترانس دوم، یا اینکه به صورت لوکالی همین فرمان رو به صورت اتومات بده، رله در وضعیت لوکال باشه، یا رله در وضعیت لوکال باشه ولی به صورت منوالی و دستی خودمون تپ‌ها رو کم یا زیاد بکنیم، یا اینکه از روی پنل، نه رله، از روی پنل با پوش باتون های رایزر یا لوور، دوتا پوش باتونی که کنار در واقع زیر رله هستن و به صورت دستی میتونیم فرمان بدیم، روی رله منظورم نیست، روی پنل هستن. اگر اینا اپریت بشن، یکی از این شرایط اگر اتفاق بیفته یک گیت اور براش در نظر گرفتیم، خروجی این یک خواهد شد. و شرط باقی مانده پارالل بودن دوتا ترانس هست. پارالل بودن، من شرایط تست رو هم اینجا اضافه کردم، هرچند توی شرایط تست شما تیغای فرمان رو قطع میکنید، ولی و این شرط معادل شرط پایین هست، منتها ممکن هست به هر دلیلی به خاطر سیفتی نفرات و تجهیزات بهتر هست از این کنتاکت هم بیایم و کنتاکت های حالت تست تکثیر کنیم، یه دونه کنتاکت از این بگیریم با وضعیتی که خدمت شما عرض کنم کلوز هست اند بکنیم. not in test position من اینجا نوشتم. اگر Q01 Q50 یعنی کلید مربوط به فیلر 20 کیلوولت J01 بسته باشه و در وضعیت تست هم نباشه، یعنی اگر در وضعیت تست بود این گیت خروجیش صفر میشه و نهایتا اینجا هم صفر خواهد شد و هیچ فرمانی ارسال نمیشه. برای بقیه کلیدها هم همین شروط رو نوشتم. برای J0 تا Q50 باید کلید بسته باشه و نباید در وضعیت تست باشه، چون گفتیم و یک اند میذاریم، گیت اند. برای به اصطلاح کلید کوپلر 20 کیلوولت J20 Q50 هم باید بسته باشه و در وضعیت تست هم نباید باشه. و این سه تا شرط پارالل بودن ترانسفورماتورها رو تأمین میکنن و تایید میکنن اگر خروجی داشته باشن، با ما بقیه شرایطی که از رله AVR شماره 2 خروجی اگر داشته باشیم، کامند داشته باشیم، چه به صورت دستی باشه چه از روی رله. و همچنین سلکتور سویچ هم عرض کردم در وضعیت مستر 2 باشه، یعنی AVR 2 مستر هست و AVR 1 اسلیو هست. ما یک خروجی از این گیت اند خواهیم داشت. این گیت اند خروجی هست که اینجا یادداشت میکنم، خروجی هست که برای SW 15 در وضعیت مستر 2 در نظر گرفتیم که میاد کجا؟ میاد اینجا قرار میگیره، یعنی این لاجیک مربوط به SW M2 رو که نوشتیم میاد روی این گیت اور. پس کار ما تموم شد. طرحی که مد نظر بود توی این 3 جلسه به صورت کامل عرض شد خدمتتون. وضعیت سلکتور سویچ شماره 15 اگر در وضعیت ایندیویدوال باشه، اینجا نوشتیم خروجی این ایندیویدوال، این خروجی که اینجا میبینید
این خروجی که با رنگ آبی هست میاد روی این گیت اور. یکی از این سه تا حالت در واقع اتفاق میفته، یا سلکتور سویچ شماره 15 در وضعیت ایندیویدوال هست یا در وضعیت M1 هست که توی جلسه قبلی عرض کردم. خروجی این لاجیکی که برای مستر 1 نوشتیم اینجاست. مستر 1 این لاجیک و اینترلاک مربوطش هست. خروجیش یعنی این خروجی که از این گیت اند میاد با کلی شرایط و لاجیکی که توی جلسه مربوطه عرض کردم، خروجیش میاد کجا؟ میاد باز اینجا، میاد اینجا. همچنین از همین هم یک خروجی میگیریم و چون در این وضعیت AVR 1 مستر هست و AVR 2 نقش و تپ چنجر 2 نقش فالوور و یا اسلیو رو داره که در صورتی که پارالل باشن، یعنی این شرط پارالل بودن رو هم اند میکنیم و خروجیش رو میدیم به این تپ چنجر شماره 2. و توی این جلسه هم در صورتی که سلکتور سویچ شماره 15 در وضعیت M2 باشه، این شروط رو براش نوشتیم که اینجا با هم دیگه بررسیش کردیم و عرض کردم این خروجی میره به کجا؟ این خروجی میاد در این خروجی هم میاد روی این گیت اور. الان ما در این سه تا جلسه تمامی شرایط رو با هم دیگه بررسی کردیم و سلکتور سویچ مهم ما این سلکتور سویچ شماره 15 بود و در سه تا وضعیت اومدیم این رو قرار دادیم. سایر سلکتور سویچ ها و پوش باتون هایی که روی پنل بود و همچنین روی رله بود، شرایطشون رو اومدیم در هر وضعیتی مشخص کردیم و لاجیک و اینترلاک اینها رو نوشتیم. نهایتا خروجی اون سه تا شیت یعنی ایندیویدوال AVR 1 در وضعیت مستر 1 باشه یا AVR 2 که تو این جلسه عرض کردم در مستر 2 باشه، نهایتا خروجی اینها میاد روی این گیت اور و فرمان به تپ چنجر شماره 1 یا تپ چنجر شماره 2 ارسال میشه. فقط در صورتی که سلکتور سویچ در وضعیت مستر 1 باشه ما میتونیم علاوه بر این که فرمان میدیم به تپ چنجر شماره 1، همون تپی که تنظیم شده برای تپ چنجر شماره 1 برای تپ چنجر شماره 2 هم ارسال میشه، به شرطی که پارالل باشن دوتا ترانسفورماتور. و برای وضعیتی که سلکتور سویچ هم در وضعیت مستر 2 باشه، یعنی AVR مربوط به ترانسفورماتور شماره 2 مستر هست، عکس این حالت باید لاجیکش نوشته بشه. عرض کردم کاری نداره، همین چیزایی که نوشتیم، فقط جای تپ چنجر 1 بشه تپ چنجر 2 و جای تپ چنجر 2 تپ چنجر 1 قرار بدید. هر جا AVR 1 دیدید تبدیلش کنید به AVR 2 و هر جا AVR 2 دیدید تبدیلش کنید به AVR 1 و خروجیش روی این گیت اور میاد. این لاجیک و اینترلاک بسیار بسیار مهم هست. چرا؟ چون که بنابر این لاجیک و اینترلاک ما بعدش میتونیم نقشه ها رو استخراج بکنیم که یه اشاره هایی توی جلسات بعدی حتما خواهم کرد. امیدوارم که از این چند تا ویدیو استفاده و بهره کامل رو ببرید. خدا نگهدار.